توی این ویدیو قراره بهت یاد بدم که چطور به بهترین شکل ممکن صدای خودت رو رباتی بکنی. پس اگر داری از یوتیوب میبینی حتما کانال من رو سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو فعال کن و برای بهتر دیده شدن این ویدیو حتما اون رو لایک بکن. سلام به تمامی دوستان عزیز، با اولین ویدیو سال 1403 اومدیم و سال 1402 رو با هرچی سختی و دشواری که بود تونستیم بالاخره پشت سر بذاریم و امسال هم قرار هستش که با ویدیوهای متنوع‌تر و خفن‌تری بیایم و سعی بکنیم که مطالب خیلی باحالتری رو به شما آموزش بدیم. توی این ویدیو هم قرار هست همونطور که گفتم صدای خودمون رو رباتی بکنیم و تنها چیزی که شما نیاز داریم برای این کار یه ویبراتور هست که به این صورت همینطور که میبینین این رو میتونید رو حنجره خودتون قرار بدیم و به این صورت صدای خودتون رو به حالت رباتی در بیاریم و توی موزیک های خودتون از این صدا به نحو حسن استفاده بکنین. خب جدای از شوخی، حالا برای این کار شما حتما نیاز دارین که نرم افزار ایبلتون لایو 12 رو نصب داشته باشین تا ما بتونیم با استفاده از پلاگین وکودر این حرکت رو انجام بدیم. شما برای اینکه بتونین اون صدای سینتیسایز رو در حقیقت داشته باشین، یکی از مهمترین کارهایی که باید انجام بدین این هستش که باید حالا بیاین از قسمت آدیو افکت ها وکودر رو اینجا بندازین روی حالا اون لاینی که میخواین در حقیقت صدا رو تغییر بدین. دو تا پارامتر خیلی مهم توی وکودر هست که شما باید حتما این دو تا پارامتر رو بدونین چی هستن. اولش پارامتر کریر هست که شامل همون سیگنال حامل ما میشه. سیگنال حامل کاری که انجام میده این هستش که یه صدای خارجی یا یک نویزی رو میاد با ماجولیتر یا همون سیگنال ترکیبی که میتونه صدای ما باشه ترکیب میکنه، که میتونه مثلا شامل مثلا صدای یک ساز باشه یا صدای یک سینتیسایزر باشه. سینتیسایزر اگه نمیتونید چی هستش، به عنوان مثال سازهایی رو که میتونن با استفاده از امواج الکتریکی بیان و صدا تولید بکنن به صورت مصنوعی رو سینتیسایزر میگن و شما میتونین این صدا رو با صدای خودتون ترکیب بکنین. پس از این قسمت شما میتونین کریر یا همون سیگنال حامل خودتون رو توی وکودر ایبلتون لایو انتخاب بکنین که من خودم میخوام این رو با استفاده از یک پلاگین خارجی، یعنی یک پلاگینی که حالا قرار هستش که به عنوان سینتیسایزر صدا رو تولید بکنه استفاده بکنم، برای همین رو حالت اکسترنال قرار میدم و از اینجا هم این میدی ترک خودم رو اضافه میکنم که بیام و اون سینتیسایزر رو استفاده بکنم. من از سینتیسایزر سایلنت استفاده میکنم. شما اگر این سینتیسایزر رو ندارین میتونی از سینتیسایزرهای پیشفرض خود ایبلتون لایو هم از این قسمت استفاده بکن. هر کدوم از این سینتیسایزرهای مثل ویو تیبل رو بیاین شما حالا استفاده بکنین اوکی هستش، ولی خب من از سایلنت استفاده میکنم و از اینجا هم حالت دیفالت خود پلاگین رو میارم که صداش رو خودم اینجا طراحی بکنم. خب من فقط کاری که میکنم رو دقیقا میخوام شما انجام بدین. قرار نیست که راجع به صدا سازی زیاد صحبت بکنیم، فقط یه مقدار این صدا رو من از اینجا تنظیم میکنم. خب صدایی که در حال حاضر بهش رسیدیم یه صدای خامی هستش. حالا به این صورته من میخوام این صدا یه جورایی ترکیب بشه، یعنی میخوام این صدایی که قرار هستش اینجا توی سینتیسایزر استفاده بکنم قراره که با صدای خودم توی وکودر ترکیب بشه. پس از اینجا میام آدیو فرام رو روی سایلنت قرار میدم که سینتیسایزرم هست و فقط تنها کاری که باید بکنیم اینه که این رو باید خاموش کنیم که صدای خود پلاگین رو نشنویم. از اینجا هم این رو حالت اینپوت قرار میدیم و حتما دقت کنید که میکروفونی که دارین از طریق صحبت میکنین این ورودی رو از اینجا بیاین و ورودی اون میکروفون رو مشخص کنین و روی اینپوت این رو قرار بدین. همینطور که میبینید صدای من الان داره از طریق میکروفون توی وکودر پخش میشه. از اینجا هم حتما لاین اینپوت رو قرار بدین تا بتونین صدای خودتون رو با وکودر از اینجا به این صورت بشنوین. همینطور که میبینید صدای من الان از طریق وکودر داره برای شما پخش میشه. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی حتما ویدیو رو لایک بکن تا به بهتر دیده شدن اون توی یوتیوب کمک بکنین. خب برای اینکه ما بتونیم صدای وکودر رو یه مقدار بهتر بکنیم یه سری پارامترها هستن که این پایین خیلی مهمه تنظیمشون بکنیم. اولین پارامتر اینهنس هستش که شما وقتی این رو اینهنس قرار میدین یه جورایی دارین صدای وکودر خودتون رو نورمالایز میکنین، یه مقدار دارین صدای یعنی اون جزئیات رو توی فرکانس های بالاتر بیشتر میکنین که همینطور
پارامتر بعدی آن وایس هست که با زیاد کردن اون یه جورایی دارین سیگنال نویز رو افزایش میدین، یعنی دارین یک نویزی رو اضافه میکنین به صدای وکودر خودتون. و از طریق پارامتر بعدی که سنسیتیو هست شما میتونین میزان حساسیت این رو افزایش بدین، البته بیشتر روی سیلابل ها مثل صدای ست، مثل صدایی که خیلی تیز هستن. شما این پارامتر رو میتونین با افزایش دادنش اون حساسیت رو روی سیلابل ها بیشتر بکنین. و فست و اسلو هم که سرعت تاثیرگذاری اونها هستش روی حال پارامتر روی قسمت حال سیلابل ها. پارامتر بعدی که دپ هستش عین یک بند پس فیلتر عمل میکنه که اگه بخوام دقیق تر توضیح بدم، مثلا به عنوان مثال اگر میخواین شما فوکستون فقط روی بدنه وکالتون باشه، روی بدنه صدای خودتون باشه، شما کافیه که یه مقدار این رو کمتر بکنید و همینطور که میشنوین بدنه صدای من افزایش پیدا میکنه. پارامترهای بعدی هم که اتک و ریلیز هستن که با افزایش اتک شما سرعت تاثیرگذاری وکودر رو روی صدای خودتون میتونین کنترل بکنین. و پارامتر بعدی فرمت هستش. فرمت دقیقاً عین یه فیلتر عمل، عین یه پارامتر کاتاف روی فیلتر عمل میکنه که میتونه یه افکت خیلی باحالی به صداتون بده. حالا من اینو پلی میکنم دقیقاً ببینید چه حالتی ایجاد میکنه. انگار داره دقیقاً یک حالت که حالا خیلی معروفم هست روی دستگاه‌های دیجی مثلا میان اعمال میکنن، دقیقاً همون رو داره روی وکال شما اعمال میکنه که خیلی به نظرم میتونه مثلا برای اتوماسیون کردن و اینها جالب باشه. از این قسمت شما یه سری تاثیرگذاری ها رو روی وکودر میتونین کم و زیاد بکنین. اینجا بند به تعداد این باند ها گفته میشه که حالا در حالت دیفالت 20 تا باند رو اینجا براتون فعال کرده. اگر این رو کمتر بکنین رباتی توش افزایش پیدا میکنه، ولی وقتی این رو ماکسیموم مقدار یعنی 40 قرار میدین طبیعی ترش بهش برمیگرده. و حالتهای مونو و استریو که حالا در حالت عادی استریو قرار داده شده، شما میتونین حتی حالت لفت اند رایتش هم مثلا مجزا از اینجا انتخاب بکنین. و در کل از وکودر شما میتونین خیلی توی پروژه هاتون به خصوص توی لاین بک وکالتون استفاده بکنین که حالا من توی دوره میکس و مستر حتما این رو بهتون کامل آموزش میدم و حتما توصیه میکنم این دوره هم تهیه بکنین. قرار هستش که حالا میگم توی مثلا خیلی از قسمت های لاین وکالتون اینها رو به عنوان افکت استفاده کنید. برای همین نباید زیاده روی بکنید، نباید خیلی بیش از حد از اینها استفاده کنید. توی بک وکال ها به نظرم خیلی ایدئال است اگر از وکودرتون بیاین استفاده بکنید، یا توی یه سری از قسمت های موزیکتون میتونید مثلا ماجولیشن یا اتوماسیون انجام بدین با استفاده از وکودر که جذابیت پروژه خودتون رو افزایش بدین. خب به پایان این ویدیو رسیدیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتی حتما کانال من رو سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش هم فعال بکنین و حتما این ویدیو رو لایک بکنید تا به بهتر دیده شدن اون توی یوتیوب کمک بکنید. توی قسمت کامنت ها هم برای من بنویسین که شما از چه وکودری استفاده میکنید. در آخرم براتون 2 تا ویدیو میذارم که به این ویدیو تا حد زیادی مرتبط هستن و توصیه میکنم که حتما این ویدیو هم برید و ببینید.